او نخستین کسی است که در ایران فارغ التحصیل دوره دکترای ادبیات فارسی شناخته شد. استاد مسلم ادبیات فارسی که اگر او را پدر فرهنگ فارسی بنامیم بیراه نگفته ایم. محمد معین در سال 1297 هجری شمسی در محله زرجوب رشت به دنیا آمد. به جهت از دست دادن پدر و مادرش در 6 سالگی بر اثر بیماری تحت سرپرستی و تعلیم و تربیت پدر بزرگش معین العلماء قرار گرفت. دکتر معین پدر بزرگش را عاشقانه دوست داشت و همین امر باعث شد تا نام خانوادگی خودش را در هنگام صدور شناسنامه معین انتخاب کند. او در سال 1304 دوره 6 ساله ابتدایی را در دبستان اسلامی رشت در 2 سال به پایان رساند. دوره اول متوسطه را در دبیرستان نمره 1 رشت که بعدها شاهپور نامیده شد به اتمام رساند و دوره دوم متوسطه را در رشته ادبی در دبیرستان دارالفنون تهران. 13 ساله بود که پدر بزرگش را از دست داد. بعد از پایان تحصیلات در سال 1313 در 16 سالگی لیسانس ادبیات فارسی و فلسفه و علوم تربیتی را از دانشگاه تهران گرفت. موضوع رساله او که به زبان فرانسه نوشته شد در مورد شاعری فرانسوی بود. در سال 1314 پس از فراغت از تحصیل و انجام خدمت نظام به ریاست دانشسرای مقدماتی اهواز منصوب شد، در حالی که تنها 17 سال داشت. سپس ریاست دانشسراهای وزارت فرهنگ را به عهده گرفت و در همین زمان توانست دوره روانشناسی عملی، خطشناسی، قیافه‌شناسی و مغزشناسی را به صورت مکاتبه‌ای در آموزشگاه روانشناسی بروکسل بلژیک بگذراند و تصدیقنامه آن دوره را کسب کند. در سال 1321 در 24 سالگی با نوشتن رساله مزدیسنا و تأثیر آن در ادبیات فارسی اولین کسی بود که در ایران به اخذ درجه دکترای ادبیات فارسی نایل آمد. پایان نامه او با راهنمایی شادروان ابراهیم پورداوود با قید بسیار خوب پذیرفته شد. در جلسه دفاع رساله دکترای دکتر معین علاوه بر استاد پورداوود، زنده یاد دکتر علی اکبر سیاسی، زنده یاد استاد ملک الشعرای بهار و زنده یاد استاد سید محمد تدین نیز حضور داشتند. در همین سال با بانو مهین امیر جاهد، دختر امیر جاهد، موسیقیدان و مدیر سالنامه پارس ازدواج کرد. بعد از اخذ دکترا به عنوان استاد کرسی تحقیق در متون ادبی دانشکده ادبیات دانشگاه تهران و استاد در دانشسرای عالی مشغول تحقیق و تدریس شد. در سال 1324 طبق تصویب مجلس شورای ملی همکاری با علامه دهخدا را در تنظیم لغتنامه شروع کرد و معاون او در کار لغتنامه بود و پس از وی ریاست سازمان لغتنامه را به عهده گرفت و با کمال دقت در انتشار این اثر کوشید. دکتر محمد معین به زبانهای اوستایی، پارسی باستان، پهلوی، عربی، فرانسوی، انگلیسی، آلمانی، لاتینی و سانسکریت آشنایی داشت. او را شاید بتوان وارث واژه‌ها و پدر لغتنامه ایران بعد از دهخدا نامید. دکتر معین در طول عمرش 23 جلد کتاب تألیف و منتشر کرد. از آثار تألیفی دکتر معین میتوان به ستاره ناهید یا داستان خرداد و امرداد، یادنامه پورداوود، برگزیده شعر فارسی، تحلیل 7 پیکر نظامی و حافظ شیرین سخن اشاره کرد. از فعالیت‌های مهم او همکاری با علامه دهخدا و تنظیم فیش‌های چاپ نشده بعد از فوت دهخداست. همچنین طبق وصیت‌نامه نیما یوشیج بررسی آثار او را بر عهده گرفت. در آذر ماه 1338 از نیما یوشیج پیشگام شعر نو در ایران وصیت‌نامه‌ای به دست آمد که در آن دکتر معین را بدون اینکه دیده باشد به عنوان وصی تعیین کرده بود تا اشعار وی را بررسی کند و قسمت لازم را انتشار دهد. او در مسافرت‌های متعدد از مؤسسات فرهنگی کشورهای دیگر به روش کار آنان آشنا شد و در ملاقات با نویسندگان، شاعران، منتقدان و هنرمندان رشته‌های مختلف استفاده‌ها برد و یادداشت‌ها برداشت و مدتی نیز در موزه‌های کشورهایی مانند آمریکا، انگلستان، فرانسه، سوئیس، آلمان، هلند و کشورهای دیگر به مطالعه مشغول بود و پس از پایان تحقیقات که بیش از نیمی از عمر پربرکتش را شامل می‌شد، به تدوین فرهنگ فارسی کنونی که به نام فرهنگ فارسی معین معروف است، همت گماشت. نزدیک به 1/3 جلد آخر آن رو به اتمام بود که مصادف با بیماری او شد و ادامه آن به کوشش دوست و همکارش مرحوم دکتر سید جعفر شهیدی به پایان رسید. عبدالرحیم جعفری بنیانگذار مؤسسه انتشارات امیرکبیر از او اینگونه می‌نویسد: او خوش برخورد بود و با کوچکترین ناملایمتی از کوره در می‌رفت. از کثرت کار عصبی و زودرنج بود، هیچ تفریح و عادت و اعتیادی نداشت.
دکتر معین خانواده دوست بود. از محل کارش در دانشگاه یا لغتنامه یکسره به خانه میرفت و پس از مختصر استراحتی به کار میپرداخت و تا پاسی از شب غرق در کتاب و مطالعه و تحقیق و تألیف و نوشتن بود. آرام صحبت میکرد. وقتی لبخند میزد و صدای خندش کمی بلند میشد، آدم خیلی خوشحال میشد که او سرانجام خندیده است. هیچگاه دلش نمیخواست کسی از او دلگیر و ناراحت شود. احتمالاً بیشتر ما درباره زندگی حرفه‌ای معین و نقش او در ادبیات کشورمان میدانیم، اما کمتر کسی از ما درباره وجه زندگی شخصی و ویژگی‌های اخلاقی این استاد مسلم زبان فارسی می‌داند. مهدخت معین، فرزند استاد معین، امانتداری به ویژه در کار علمی و تحقیقاتی را بارزترین ویژگی اخلاقی مرحوم پدرش می‌داند و می‌گوید: مکرر شاهد این مسئله بودیم که اگر تلفظ یا معنی کلمه‌ای را از کسانی حتی افراد کم سواد یا بی سواد می‌پرسیدند یا می‌شنیدند، به نام آنها ثبت می‌کردند. این مسئله بسیار اهمیت دارد، به خصوص در شرایطی که با وجود منابع اطلاعاتی پیشرفته و امکان دسترسی عمومی به کارهای تحقیقاتی و منابع و مآخذ هنوز سرقت ادبی و علمی بسیار شایع است. او همیشه برای ما وقت می‌گذاشت. به خاطر دارم که برای برادران و خواهرانم که همه از من کوچکتر بودند، بعد از ظهرها قبل از استراحت بسیار کوتاه چند دقیقه قصه می‌گفتند. تقریباً هر روز 10 دقیقه. هر چند ماه یک بار هم میگفتند ببینید چه فیلمی خوب است، برویم سینما. ما را به منزل اقوام میبردند. شبهای یلدا اقوام نزدیک همه به منزل ما میآمدند و پدر برایشان حافظ میخواند. مراسم نوروز حتی اگر تحویل سال ساعت 2 یا 3 بعد از نیمه شب بود، حتما پای 7 سین برگزار میشد و دید و بازدید و هدایای بچه‌ها فراموش نمیشد. پدر راهنمای درس بچه‌ها نیز بود. یک بار یک معادله 2 مجهولی را که نمیتوانستم حل کنم به پدر نشان دادم. با خود گفتم این یکی را نمیتواند حل کند، اما حل کرد. روز بعد در گفتگو با دبیر ریاضی دانستم که راه حل پدر اصلا شناخته شده نیست و پدر راه حل را ابداع کرده است. ایشان غیر از ادبیات اطلاعات وسیعی در رشته‌های علمی مثل ریاضیات، فیزیک، شیمی، علوم طبیعی و اصطلاحات موسیقی داشتند. گاهی برای تعطیلات به رشت می‌رفتیم. او اهل رشت بود و آنجا را خیلی دوست داشت. مجموعاً 2 یا 3 روز می‌رفتیم و برمیگشتیم و همین مدت کوتاه برای ایشان تمدد اعصابی بود. حسن انوری، فرهنگ پژوه معاصر و استاد بازنشسته دانشگاه تهران، به رسم یاد بود به زنده یاد معین چنین می‌نویسد: مرحوم معین یکی از پژوهندگان پرکار بود که در عمر نسبتاً کوتاه خود آثار ارزنده‌ای به جامعه فرهنگی ایران عرضه داشت، مانند تصحیح برهان قاطع. برهان قاطع کتاب لغتی است که در قرن 11 هجری قمری در دوران پادشاهان گورکانی در هند تألیف شده است. مرحوم دکتر معین تصحیح بسیار جانانه‌ای از این کتاب انجام داد که نه تنها غلط‌های نسخه ها را تصحیح کرد، بلکه اغلاط متن برهان را هم در حاشیه توضیح داد و علاوه بر این ریشه لغات را نیز از متون معتبر در حاشیه آورد، به طوری که تصحیح برهان قاطع در زمان خود یکی از بهترین منابع ریشه شناسی زبان فارسی بود. معین در سالهای 1331 تا 1333 عضو شورای عالی فرهنگ بود. در کنگره‌های هزاری ابن سینا، 700مین سال خواجه نصیرالدین طوسی، آزادی فرهنگ در تهران برگزار شد، عضو بود و در آنها سخنرانی داشت. از سال 1324 با پروفسور هنری کوربن، خاورشناس فرانسوی، در تصحیح و نقد متون فلسفی و عرفانی فارسی و عربی همکاری داشت. در نتیجه این همکاری یک سلسله کتب فارسی و عربی از طرف انستیتوی ایران و فرانسه چاپ و منتشر شده است. در سال 1333 برای کتاب جامع الحکمتین ناصر خسرو که نخستین بار توسط هنری کوربن و معین تصحیح و چاپ شده بود، از طرف فرهنگستان کتیبه شناسی و زبانهای باستانی فرانسه به دریافت جایزه نایل آمد. در تابستان 1337 به عنوان استاد ممتحن خارجی دانشگاه پنجاب پاکستان برای مطالعه و اظهار نظر در رساله‌های دکترای آن دانشگاه برگزیده شد. همچنین او از تاریخ 9 تا 15 شهریور 1345 ریاست کمیسیون ادبیات را در کنگره جهانی ایرانشناسان عهدهدار بود. دکتر معین در طول عمر خود دعوت‌های زیادی از دانشگاه‌ها و دولت‌ها برای ایراد سخنرانی و تحقیقات داشت. در تابستان سال 1333 به دعوت دانشگاه هاروارد به آمریکا رفت و از مؤسسات فرهنگی و فنی و هنری شرق آمریکا دیدار کرد. در تابستان 1336
جزء هیئت اعزامی دولت و دانشگاه تهران به کنگره خاورشناسی در مونیخ به اروپا رفت و مدتی در سوئیس و آلمان به پژوهش پرداخت. در فروردین 1337 از طرف مرکز ملی پژوهش‌های علمی فرانسه برای بازدید از مؤسسات علمی فرانسه و ایراد سخنرانی در دانشگاه پاریس دعوت شد و تا پایان تابستان در فرانسه بود. دکتر معین در دوران فعالیت خود نشانها و افتخاراتی را کسب کرد که از آن جمله میتوان به دریافت نشان عالی هنر و ادب از طرف دولت فرانسه اشاره کرد. برای شناخت بیشتر این ادیب معاصر فقط کافی است سری به خانه موزه دکتر معین بزنید. این خانه که در خیابان پیروزی قرار دارد، زمانی با منزل استاد محمد علی امیرجاهد پدر همسر وی دیوار به دیوار بود، اما امروزه این دو خانه با هم ادغام شده و جایی برای برگزاری کلاس‌های ادبیات و موسیقی و همایش‌های مربوط به این دو رشته به حساب می‌آید. محمد معین در 9 آذر 1345 پس از بازگشت از ترکیه در دفتر گروه زبان و ادبیات فارسی دچار سکته شد و 5 سال آخر زندگیش را در حالت کما گذراند. وی را جهت مطالعه بیشتر در تاریخ 14 مرداد 1346 به کشور کانادا منتقل کردند، ولی چون بهبودی در وضعیت او مشاهده نشد، در آبان 1346 به ایران بازگردانده شد و در بیمارستان فیروزگر بستری شد. او در 13 تیر ماه 1350 در همان بیمارستان درگذشت. محمد معین را پس از تشییع پیکر در آرامگاه خانوادگی معین در شهر آستانه اشرفیه به خاک سپردند. وزارت فرهنگ و هنر ساخت آرامگاه محمد معین را بر عهده گرفت. در حیاط آرامگاه درختان چنار، صنوبر، شمشاد، فواره آب و نیمکت و فضای سبز وجود دارد. آرامگاه او بنابر وصیت خودش در کنار حشمترود در شهر آستانه اشرفیه قرار دارد و سالانه مورد بازدید علاقه‌مندان به فرهنگ و زبان و ادب فارسی است. صدایی را که خواهید شنید متعلق به دکتر معین است. یادش گرامی. درباره جلال الدین مولوی، شاعر و عارف بزرگ ایران و آثار او به زبان‌های مختلف صحبت می‌کنیم. مدتی این مثنوی تأخیر شد. مهلتی بایست تا خون شیر شد. Si par coquetterie ne me fait plus de peine, va-t'en. Je souhaite que tu dises ne me fait plus de peine. تا نزاید بخت تو فرزند نو، خون نگردد شیر شیرین خوش شنو.